فرایندهای ماشینکاری غیر سنتی هستش. تو بحث ماشینکاری سنتی رو برای شما معرفی کردیم، دستی و ماشین ابزارهاشو. میرسیم به فرایندهای ماشینکاری غیر سنتی. همونطور که دقت کردید تو روش قبل حتما باید یک درگیری فیزیکی شدید بین ابزار و قطعه کار ایجاد میشد. مواد زائد به شکل براده تحت نیروهای برشی جدا میشدن از روی قطعه کار، کنده میشدن تا محصول من شکل میگیره. توی فرایندهای ماشینکاری نوین یا پیشرفته ما ماده برداری و براده برداری داریم، ولی خبری از درگیری فیزیکی مثل فرایندهای ماشینکاری سنتی نداریم. یه نکته ای هم که اینجا بگم، بعضی اشتباه میکنن، فرض میکنن که اگر یک دستگاهی ماشین ابزاری CNC باشه دیگه سنتی نیست، در صورتی که اون هم سنتی است. به نحوه براده برداری میگن سنتی و غیر سنتی. اگر ابزار برشی داشته باشی که بیاد با قطعه کار درگیر بشه براده برداری کنه، فرایند شما سنتی است. حالا چه کنترلش به وسیله اپراتور باشه، چه وسیله کامپیوتر و به صورت CNC باشه. خب توی فرایندهای غیر سنتی گفتیم ما درگیری فیزیکی مثل حالتی که توی روش سنتی بود نداریم. میایم از روش‌های نوین جهت ماده برداری استفاده می‌کنیم. به طور مثال ماشینکاری می‌کنیم با پرتو الکترونی. پرتو الکترونی رو به یک سطحی از قطعه می‌تابونیم، به دلیل حرارت بالایی که داره اون قسمت از قطعه رو ذوب و یا تبخیر می‌کنه و ماده برداری رو انجام میده. ماشینکاری با پرتو یونی، این بار میان یون‌ها رو به سطح یک قطعه فلزی برخورد میدن و در اثر برخورد یون‌ها با سطح، اتم‌های سطح شروع میشه به کنده شدن و عملیات ماشینکاری انجام میگیره. در ماشینکاری به کمک پرتو لیزر، ما از پرتو لیزر برای ذوب کردن و یا برش استفاده میکنیم. در ماشینکاری با قوس پلاسما، این بار منبع انرژی ما که حرارتی هست و وظیفه‌ش هم ذوب کردن قوس پلاسما است. ماشینکاری دیگه‌ای که وجود داره ماشینکاری به کمک تخلیه الکتریکی هستش که تو مباحث هم گفتیم ما بحث وایرکات رو مطرح می‌کنیم، در این خانواده قرار می‌گیره. دو تا فرایند مشهور داره فرایند تخلیه الکتریکی، اسپارک و وایرکات. میاد با استفاده از تکنیک تخلیه الکتریکی بین یک الکترود و قطعه کار، سطح قطعه کار رو ذوب میکنه و شکل مورد نظر رو بهش میده. این بحث اسپارک. در بحث وایرکات هم برای برش استفاده میشه. یک سیم نازک تحت شرایط مشخص در مسیر مشخص شروع میکنه به حرکت کردن و با استفاده از تخلیه الکتریکی و انجام فرایند ذوب شکل مورد نظر رو روی قطعه ما ایجاد میکنه. فرایند ماشینکاری الکتروشیمیایی رو داریم که با استفاده از تکنیک الکتروشیمیایی اتم‌های موجود در یک قطعه رو جدا می‌کنه و اون رو روی یک سطح قطعه دیگه می‌شونه. شبیه فرایند آبکاری هستش. و ماشینکاری با جت آب، میاد از یک جت آب که سرعت خیلی بالایی داره و قطر بسیار پایینی برای انجام فرایند برش استفاده می‌کنه. و در نهایت ماشینکاری اولتراسونیک هست که از امواج اولتراسونیک استفاده می‌کنن برای اینکه یک گل ساینده رو به سطح برخورد بدن و بتونن مواد رو از روش بردارن تا شکل مورد نظر رو بهش اعمال بکنن. دیدید که اینجا مکانیزم دیگه درگیری فیزیکی نیست. مکانیزم ها عموما حرارتی است و یا شیمیایی است برای اینکه ماده برداری صورت بگیره. خب این فرایندها هم اگر به وسیله کامپیوتر کنترل بشن جزو خانواده کنترل عددی و CNC قرار خواهند گرفت. پس مفهوم کنترل عددی یک مفهوم گسترده تری هستش. حتی میتونه یک فرایندی مثل فرایند آهنگری به وسیله یک ماشینی انجام بگیره که به وسیله کامپیوتر داره کنترل میشه، باز هم اون جزو خانواده کنترل عددی خواهد. خب حالا بریم سراغ بحث کنترل عددی کامپیوتری. گفتیم خیلی از ماشین ها میتونن کنترل عددی کامپیوتری باشن، یعنی ما اینها رو به وسیله کامپیوتر کنترل بکنیم. تفاوتی که ماشین های کنترل عددی کامپیوتری با ماشین ها chúng ta sẽ cắt cho nó đều ra và nó bằng phẳng dây ra để lúc chúng ta khâu vào trong cái bì, cái bao bì lúa đấy các bạn, nó rất là vừa vặn.